بیا حراج فوق‌العاده سالن پذیرایی در دو طبقه. یه کاری بکن آره تا 50% ها بفهم همه رنگ همه تر همه سایز همه مدل هم هر جا طبقه بالا بفهم
6 شماره 227 بیا حراج فوق‌العاده بفرمایید. حراج مانتو لباسای زنونه، مردونه و بچگونه. آخر کوچه پوشاک آوا. شماره 246 حراج کی پول خوشگل
آقا بازی‌های فکری آموزشی برای بچه‌ها بده. وایسا آبجی نیومده وایسا. عراجه بازی به باور نکردن این نصف قیمت سالن پذیرایی در دو طبقه. شماره 217 بیامین باش گفتم این تو هست فقط 178 تومن بفرمایید بیشتر
اسنک داریم چه اسنکی خوشمزه و لذیذ می‌خوام. به اسنک ما خوش. خب تو کلید هم که دو تا دونه کلا میبندش اونو کاری نداره. مشکل دم زنگ. دم زنگش کار می‌کنه. آره زنگ. دم زنگ. ولی ارزونه. برای چی؟ آره